سلام دوستان عزیز، با یکی از ویدیوهای دیگه ما خوش آمدین. ما سجاد پیمانی هستم، مرا چینل سجاد PMN میبینین. امروز میخوایم که یک گوگل اکونت بسازیم، پس با ما باشین. خب دوستا، اول میریم روی می گوگل کروم خود. گوگل کروم ما باز کردیم و در اینجا تایپ میکنم یک دقیقه، بله، جیمیل سین اپ و بعدا میریم بروی کریت یور گوگل اکاونت. از این قسمت گوگل اکاونت خودمون ما باز میکنیم، انتر میکنیم، میریم داخل. چند لحظه منتظر می باشیم. بله، و در این قسمت نامتون نوشته میکنین. مثلا من نام نوشته میکنم و این قسمت هم تخلص. و در این قسمت امی ایمیل آدرستون که میخواین که دمو نام ایمیل آدرس، مثلا ایمیل آدرستون که چه قسمت، مثلا نامتون، میتون شماره، هر چیزی که خودتون خوش دارین میتونین که بانین. اگه بود که قبول میشه، اگه نبود باز یک ایرور نشان میده. از ما که فعلا فکر کنم صحیح است. و در اینجا پاسوردتون رو وارد میکنین. کوشش کنین که پاسوردتون یک کمی مضبوط‌تر و قوی‌تر باشه. از عدد خرد کلان از شماره ها استفاده کنین تا که چانس هک شدن بسیار کم باشه. و این دوباره کنفرمش میکنیم. بعد از اینکه پاسورد مطمئن شوین، اینمی قسمت یوزرنیم و گپا پیشتون لیست بگیرین، نشه که بازم یادتون نره، پاسوردم بایدتون باشه. بعد از اینکه نکست کردیم، از ما یک قسمت یک شماره تلفن میخواد. شماره تلفن دایر میکنیم و گزینه نکست منتظر می باشیم. و در همون شماره که ما وارد کردیم یک OTP کد یا یک مسیج می از بین پیام‌های موبایلتون میتونین که میری بگیرین و دوباره در این قسمت نشتهش کنین. باش ما ببینیم چی آمده موبایل. آمده که یک دقیقه شماره آمده. من شماره نشته میکنم. شماره نشته کردم میشه 6 رقمی هست و ویریفای. و این قسمت از ما میخواد بعضی معلومات دیگه که ما باید خانه پوری کنیم. میشه ماه هست، تاریخ تولد ما هست و این قسمت هم سال. و این قسمت هم سال. و در این قسمت ریکوری ایمیل، مثلا کدام ایمیل آدرس داشته باشین که بعدا اگه پسوردش یادتون رفت یا شماره تلفن پیشتون نباشه، میتونین این ایمیل آدرس پیشتون نگاه کنین و همین یک ریکوری ایمیل به این نصب کنین. و در قسمت هم جندر یا جنسیتتون انتخاب میکنین و بعدا روی گزینه نکست کلیک میکنین. و از این قسمت برای ما میخواد که میخواین از این شماره باعث ویدیو کال و تماسای تصویری یا مسیج گپا استفاده کنین. چون من نمیخوایم، ما گزینه اسکیپ میزنم. اما اگه شما میخواین میتونین که بالای yes I'm in کلیک کنین. و این قسمت پرایوسی گپایشون هست که میتونین بخونین با آرامی و یا میتونین آخر آمده و ایره اگری کنین که از این بگذاریم. یک چند دقیقه دیگه منتظر می باشیم تا که دوباره اکاونت ما جور شدگی فکر کنین. بله، یه هم شده اکاونت. ایمیل آدرس ما یا همین جیمیل آدرس ما کاملا آماده و ریدی است. و این بعضی اپلیکیشن های گوگل هست که میتونین بعدا استفاده کنین از این که سال بلاگر است و بعضی ارت و یوتیوب و ایگه پا میتون از ارکامش استفاده جداگانه کنین. و میخوایم عکس زیر تغییر بدیم، یک پروفایل پیکچر هم برش میمونیم. از این قسمت روی select a photo from your computer کلیک میکنیم. یک فولدر دیگه باز میشه
و از این قسمت میتونم عکس دلخواه خودتانه که در فولدر قرار باشه کلیک کرده برای گزینه اوپن میزنیم. آماده است، دایره کمکی سونیش کنیم. خب سیز ست از پروفایل فوتو کلیک میکنیم و بله آماده است. ببینین پروفایل پیکچر ما آماده شد و به می قسم گوگل اکونت ما آماده است. فعلا یک اکونت داریم، میتونین بعدا به ضرورت هایتان مثلا به یوتیوب کانکت کنین و یا با ایمیل آدرس بعدی یا مثلا ایمیل با مسنجر گپاتش استفاده کنین. خلاصه گوگل اکونت ما آماده و تیار است.